خیلی بابا اما جایی که بکسای باشد درخت ها کچ بچستان باشد او بچه ایش نکرد دوستان سعی کنیم دیگه دوستان عزیز ناظرین سلام وقت همگیشون بخیر انشالله که هر جا هستید جور و خوش و صحتمند و سرحال باشید شعری که منصوران گفتم یک ذره ربط داره به برنامه امروز میخوام امروز ما برنامه کوچکشی داریم البته امروز فردا امروز هم دیدم دیگه یعنی خانه نو که گرفتیم دیگه قرار است که پاککاری کنیم دیگه فردا بخیر ما برنامه کوچکشی داریم دیگه امروز میگه که سال نو بهار نو زندگی نو خانه نو اینا دیگه ما هم خانه خصوص مزنا که هستم صبح بخیر برنامه کوچکشی دارن دیگه امروز هم دیگه بخیر خانه دیگه در ادامه با ما باشیم و ببینیم دیگه که این برنامه اسمو برنامه امروز و فردا داریم چی هست دیگه برنامه تا آخر ویدیو تا آخر دنبال کنین دیگه البته لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنین موفق باشید دوستان عزیز امروز روز گپ نیه خب روز کار دیگه خیلی طولانی گپ زدیم امروز مگه دوستان عزیز میگه که چای نخورده جنگ نمیشه خب دیگه ما نمیار چای ما مختلف شکم رسیدیم وسایل جمع کرده بلکه در موبیل دیگه جایشون خالیه با ما باشید موفق باشید
دوستای عزیز و خیلی خیلی نازنین، شریف ما چون چیز کردم سر خرچه سلام میده به نظر مجیران کوچکی موتر چه یک چای موتر داشت و اونم تای پای شد خب دیگه امروز خاطر میداشت یا کار کرده باز دینی وقت شاوش دفعه میدی نفر با این فرمایش دیدم میگه که بعد از ما چای بریم چای اگه نه باید گسوا بخوریم میگه که همین چای بعد از ما اول بریم که ما امروز خیلی کار کردیم خیلی تشناش نمونده جیران ویدیوش کردیم دیگه که همین قوت قالین جمع میکرد نفر نه باز خود البته همین موتر رو تای پای کرد خب دیگه میداشت الان خاطر کار کرده هست نه دینی وقت روز جنابالی خامه ما خب دیگه اول من به خاطر از این مجبور دیگه چای گسوالی چای بخوریم عزیزان امروز 13 بدرم بود یعنی 13 ماه حمل خیلی از دوستا که هستم هر کس به اساس فرصت که دارن برنامه ریزی میکنه مثلا یک چکر میره و در ضمن فردا ماه مبارک رمضان هم اولین روز هست انشالله که برای همه دوستا چه در داخل چه در خارج ماه مبارک و خوب باشه همچنین 13 بدر از اون خیلی گذشت انشالله که از شما نمیتو عالی گذشته باشه دیگه مهسا جان اگر کم گرد داشته باشه بخیر دوستان عزیز قسم که دیدید دیگه مو کشکشی داشتید دیگه آشارم نمودید دیگه امروز هم 13 بدر بود امیدوارم بخش کلگیشم خوش ترشته شه و از مورم میبینید دیگه که بخش از اون بسیار خوش تر شد دیگه کشکشی داشتی سوسه من درسله فقط دم شریف کم خشیم کده امیدوارم محمد جانم زیاد منده نشته شد دیگه نه ما میشم و است بسیار زیاد تشکرین که قد از مو کمک کردی خواهش میکنم دوستان عزیز دیگه صبح هم اول ماه روزه دیگه پیش از پیش بخش کلگیشم تبریک میگیم دیگه امیدوارم که از ویدیوی از مو لذت برده باشید دوستان عزیز دیگه که در نظریات و یا پیشنهادات که داشتید قد از مو شریک کید دیگه ام لایک سابسکرایب زنگولکه که زیاد چم نره دیگه بای بای